میریم سراغ پیستون. بابا ما برای چی رینگ رو تست کنیم؟ تست میکنیم ببینیم خلاصش چقدره، درسته یا نه. باید چقدر خلاصی داشته باشه؟ باید فیلر 15 یا 20 بره تو. هیچ فرق هم نمیکنه کدوم رینگو بزنید که. دقت کنید این رینگ خب با موتور ملی یکیه، یعنی رینگ موتور ملی رو میتونی تو تیو 5 بندازی، تیو 5 هم میتونی تو موتور ملی بندازی، جفتش یکی، هیچ فرقی جفتش آره. یعنی تیپ 5 با رینگ سمند ملی F7 یکیه، هیچ فرقی نداره. حالا میریم سراغ این رینگ. حالا این رینگ ها بعضی رینگ ها یه فنر داره و 2 تا علنگویی داره، این نه، این یه تیکه است. اینا یه تیکه ها بالا پایین داره، نگاه کنین نوشته داره رو به بالا، نگاه کنین پایینش نوشته نداره، رو به بالا نوشته رو به بالا. آره. تو کدوم قسمت شیال نیستیم؟ اولین شیارش. دومین رینگ مثل رینگای ماشین دیگه، نکن لبه داره، میبینی لبه رو به پایین و نوشته داره، نوشته رو به بالا. این نوشته نیست کلا لبش معلومه لبه این آره دومی لبه رو به پایین. سومی حالا نگاه کن اینجا رو، میبینی اینجا رو کونیکو، میبینی نکن پایینش نگاه کونیک نداره، میبینی پایین صاف، این یه کونیک ریز داره. یه کونیک نکن، این کونیکه، میبینی کونیک رو به بالا، نوشته رو به بالا، لبه تیز رو به پایین. متوجه شو؟ نکن نوشته رو به بالا. اگه این رینگ فشار روغن رو نوشته نداشت کونیکی لبه این چیزی نداره. چرا دیگه لبه داره؟ الان بعدی بهت نشون میدم. نکن لبه رو به پایین، درست شد؟ پس چی شد؟ این رینگ با موتور ملی یکیه. آب کلا جفتش اصلا یکیه. اصلا این رینگ میخوره به پیستون F7 هم میخوره. سال بعدی چی بود قبلی اگه بعدی نشون؟ رینگ فشار روغن کونیک داره مثلا رو بالا. الان بهت نشون میدم. ببین نگاه کن منو، میبینی؟ آره نگاه کن پشتشو، دیدی؟ آره نگاه کن این لبه خیلی، ببین باید خیلی تیز بین باشی. نگاه کن یه لبه پایینش یه کونیک ریز داره، بالاش نداره، راش تیزه، میبینی؟ کونیک ریز داره سمت پایین. باریکلا. تو باید دقت کن، باید با دقت با تیزبینی کامل بری جلو.
یه لحظه گیر داشت. حالا نباید گیر داشته باشه، باید راحت روون بچرخه. اوکی میریم. نه اوکی برم. اگه اذیت نمیشی.